سلام دوستان، من محمدم با یک جلسه دیگه از ماژولای اختاپوس کنارتونم. امروز با هم دیگه میخوایم ماژول لابراتوار رو کار کنیم، بخش ادوانس ستینگش رو. خب همونطور که میدونید من با زدن گزینه ادوانس ستینگ میتونم وارد بخش ادوانس ستینگ بشم. امروز میخوایم با هم دیگه اد اکویپمنت رو جلو ببریم. توی این بخش من میتونم بیام یک سری اکویپمنت ها تعریف کنم، یعنی اون وسایلی که نیاز دارم تا خب اون آزمایش رو انجام بدم میتونم بیام اینجا اضافه بکنم. برای اضافه کردن اون اکویپمنت خب من باید بیام یک تایتل براش اینجا تعریف کنم. خب مثلا میزنم equipment number 1. با زدن گزینه add equipment من به همین راحتی اینجا اضافه میشه. خب همونطور که میدونید این دوتا دکمه دوتا کار مختلف انجام میدن. با زدن این گزینه من میتونم بیام اکویپمنت هم رو ادیت بکنم و یا حتی اکتیو یا دی اکتیوش بکنم. خب این اکتیو یا دی اکتیو برای زمانی به درد میخوره که خب ما داریم اون اکویپمنتمون رو تعمیر یا به اصطلاح اوورهال میکنیم، خب در دسترسمون نیستش، میتونیم بیایم اینجا دی اکتیوش بکنیم و با زدن گزینه ادیت اون اکویپمنتمون اینجا اضافه میشه. عذرخواهی میکنم، اکویپمنتمون اینجا ادیت میشه. خب یک گزینه دیلیت هم دارم اینجا که با زدن اون من میتونم بیام اکویپمنتم رو به همین راحتی حذفش بکنم. ممنون از توجهتون، امیدوارم این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. حتما کانالمون رو دنبال بکنید. خدا نگهدار.